آیاس خوبی؟ امره به بابام کمک کن. بابا یالا باید بریم بیرون. باشه بلندش کن، زود باش. کسی دیگه ای تو هست؟ نه زود باش بلندش کن. نگران نباش، چیزیشون نیست. مسلم بیاین اینجا، زنده است. خدا رو خدا به شکر مادرش انگار رحم زنده. کن. چقدر باز خدا رو بیقراری شکر. میکرد. آیاس خوبی؟ زخمی که نشدی نه؟ آیاس نه خوبه، ولی بابا بیارش اینجا. آیاس پس این آمبولانس کجا موند؟ زنگ بزنین بیاد. بابا چشاتو باز کن. بابا دوام بیار، حرف درست در من.